تصور کنید که یک روز از خواب بیدار شوید و ببینید تابستان ناپدید شده است. هوا باید گرم باشد اما برف میبارد. محصولات زراعتی باید رشد کنند اما در حال نابود شدن هستند. مردم باید از آفتاب لذت ببرند اما آسمان در تاریکی فرو رفته است. این یک فیلم تخیلی نیست. این دقیقاً اتفاقی است که در سال 1816 برای میلیون‌ها انسان رخ داد. سالی که بعدها به نام سال بدون تابستان شناخته شد. اما سوال اصلی این است چه چیزی توانست آب و هوای تمام سیاره زمین را تغییر دهد؟ جنگ، بیماری یا چیزی بسیار ترسناکتر؟ پاسخ این سوال هزاران کیلومتر دورتر پنهان بود. در دل کوه قرار بود یکی از مرگبارترین فجایع تاریخ بشر را رقم بزند. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. در اندونزیا یک جزیره زیبا و سرسبز به نام سومباوا وجود دارد. در این جزیره یک کوه خاموش که به جهان به عنوان کوه تنبورا شناخته میشد ایستاده بود. این کوه چنان بلند بود که ابرها اغلب اوقات نصف آن را پوشانده بودند. ارتفاع آن تقریباً 4300 متر بود که آن را به بلندترین نقطه در ساحه در آن زمان تبدیل میکرد. برای قرنها این کوه مانند یک خدای خوابیده خاموش ماند. در جزایر اطراف شهرک‌های مختلف وجود داشت، جایی که مردم زندگی عادی خود را سپری می‌کردند. آنها محصولات خود را کشت می‌کردند، از دریا ماهی می‌گرفتند و خوشبختانه زندگی می‌کردند. مگر آنها هیچ نظری نداشتند که یک فاجعه وحشتناک در قلب این کوه عظیم و خاموش در حال وقوع است. یک بحر جوش ماگما آهسته آهسته بالا می رفت که قادر به تکان دادن تمام بحر آرام بود. بعد 10 اپریل سال 1815 فرا رسید. آن روز تاریخی و وحشتناک که خشم قرنها قدیم کوه دنبورا بالاخره منفجر شد. این یک طوفان عادی یا فوران آتشفشانی نبود. به گفته کارشناسان این شدیدترین و نیرومندترین انفجار در 10,000 سال تاریخ بشر بوده است. صدای این انفجار آنقدر بلند و وحشتناک بود که هزاران فرسنگ دورتر صدای آن شنیده می شد. مردم که در 2600 کیلومتر دورتر از سومباوا زندگی می کردند طنین آن را شنیدند. وقتی این صدا به جزایر و کشورهای دوردست می رسید، مردم احساس می کردند که گویا جنگ بزرگ در نزدیکی ها رخ داده است. افسران ارتش بریتانیا حتی دستور دادند که توپ‌های جنگی را آماده کنند. آنها احساس کردند که گویا یک گروه دزدان دریایی با آنها حمله کردند. آسمان در جریان روز سیاه شد و بعد فقط آتش، سنگ‌های دودی و خاکستر از آسمان بارید. دریای آتش و گازهای داغ که از داخل کوه خارج می شد که در زبان علمی به عنوان جریان پیروپلاستیک شناخته می شود، با سرعت صدها کیلومتر در ساعت و در درجه حرارت بیش از 1000 درجه سانتیگراد پایین می رفت. این طوفان آتش چنان شدید بود که تمام پادشاهی تنبورا و شهرک‌های در مسیر آن را در یک لحظه به خاکستر تبدیل کرد. هیچ کس یک ثانیه برای فرار، فکر کردن یا نجات دادن زندگی خود نداشت. بر علاوه انفجار بزرگ و سقوط کوه موجهای بزرگ سونامی را به وجود آورد که بسیاری از ساحات و شهرک‌های اطراف را کاملا غرق کرد. وقتی دود چند روز بعد فروکش کرد و مردم به عقب نگاه کردند، چشمانشان حیران مانده بود. قلعه کوه که زمان هزاران فوت به آسمان بلند شده بود، کاملا ناپدید شده بود و فقط یک کالدرای عظیم، یک دهانه 6 کیلومتر عرض و 1 کیلومتر عمق باقی مانده بود. معمولا زمانی که ما در مورد یک آتشفشان فکر میکنیم، ما فرض میکنیم که گدازه سبب بیشترین تخریب خواهد شد. مگر در قضیه کوه تنبورا قاتل واقعی و بزرگترین ویرانی اصلا گدازه نبود. گدازه به اطراف کوه محدود ماند. ویرانی واقعی توسط گازهایی که به ارتفاعات آسمان رسیده بود به وجود آمد. به گفته اداره ملی اقیانوسی و اتمسفر، این انفجار هولناک چنان مقدار زیاد دود، خاکستر ریز و میلیون‌ها تن گاز سلفر دی اکساید را به آسمان رها کرد که به لایه فوقانی اتمسفر یعنی استراتوسفر رسید. این گوگرد و ایروسول‌ها در آنجا باقی نماندند، بلکه با جریان‌های شدید باد
در تمام آسمان‌های جهان پخش شدند. این مخصوصاً تمام نیمکره شمالی را در بر گرفت. استراتوسفر 50 کیلومتر بالای زمین قرار دارد، جایی که آشفتگی بسیار کم است. به همین دلیل هر چیزی که وارد آنجا شود به راحتی فرار کردن نمی‌تواند. این ذرات کوچک میکروسکوپی یک پتوی ضخیم و نامرئی را در استراتوسفر ایجاد کردند که مانع رسیدن نور خورشید و تابش آن به زمین می‌شد. واضحاً زمانی که نور آفتاب و گرمای آن دیگر به آسانی به زمین انتقال نشود، درجه حرارت زمین شروع به سرد شدن خواهد کرد. این یک دشمن خاموش، وحشی و نامرئی بود. دشمنی که هیچ کس نمی‌توانست آن را ببیند. اما به تدریج تمام آب و هوای جهان را در بر گرفت و تمام بشریت را مجبور به بلرزیدن در سرما کرد. پیامدهای مستقیم و وحشتناک این پتوی گوگردی و مانع شدن نور در سال بعدی 1816 برای تمام جهان آشکار شد. این سال هنوز هم در کتاب‌های تاریخ به عنوان سال بدون تابستان شناخته می شود. در حالی که مردم در جون، جولای و آگوست به گرمای شدید و آفتاب عادت کرده بودند، همه چیز برعکس شد. نیو انگلند، کانادا و بسیاری از بخش‌های شمالی ایالات متحده در جریان ماه گرم جولای بارش شدید برف را تجربه کردند. درجه حرارت به طور ناگهانی و به شدت کاهش یافت که حتی در جریان تابستان درجه حرارت به زیر صفر یا منفی درجه حرارت رسید. فصلی که قرار بود در آن محصولات کشت شود، محصولات زراعتی ناکام شدند. در ماه جولای مردم در خانه‌هایشان دور آتش می نشستند و همه تعجب می کردند که آنها به چه جرم مجازات می شوند. دهقانان پریشان بودند، زیرا به محض اینکه آنها تخم‌های خود را می کاریدند، برف غیر فصلی آنها را خفه می کرد. پرندگان از آسمان مرده از سرما و کمبود غذا می افتیدند. وضعیت در اروپا هم مشابه بود. مه غلیظ و یک زمستان عجیب وجود داشت که معلوم می شد از رها کردن خودداری می کرد. مردم از گرسنگی، سرما و شیوع ناگهانی بیماری شروع به مرگ کردند و این هوای جدید و غیر قابل توزیع تمام جهان را در یک وحشت روانی عجیب فرا گرفت. علاوه بر این، زمانی که زمین به علت آب و هوا نتواند غله تولید کند، کمبود شدید مواد غذایی در بازار وجود داشت و این اصل اساسی و قدیمی اقتصاد است. زمانی که عرضه چیز خشک می شود و تقاضا افزایش می یابد، قیمت‌های مواد غذایی موجود شروع به بالا رفتن می کند. قیمت برنج و آرد فراتر از دسترس مردم عادی سقوط کرد و این یک چرخه بی پایان غارت را آغاز کرد. شورش‌ها در بسیاری از شهرها، شهرک‌ها و قریه‌جات در سراسر اروپا و آمریکا به وجود آمد. مردم شروع به غارت انبارهای غله برای زنده ماندن کردند. غذا را از یکدیگر ربودند و یک مبارزه برای زنده ماندن در همه جا آغاز شد. این هوا زندگی روزمره مردم عادی در سراسر جهان را به یک کابوس تبدیل کرده بود. تأثیر یک آتشفشان را تصور کنید که هزاران مایل دورتر در اندونزیا در سال 1816 فوران کرد. زمانی که تمام این ویرانی‌ها در سراسر جهان در حال گسترش بود، شگفت‌آور است که مردم از علت این فاجعه بی‌خبر بودند. امروزه حتی یک زلزله کوچک یا تغییر در آب و هوا فوراً از طریق اعلان‌های موبایل و اینترنت شناخته می شود. اما در آن زمان نه اینترنت، نه تلویزیون، نه تلگراف و نه وسایل ارتباط سریع دیگر وجود داشت. مردم در اروپا و آمریکا با چشمان خود می توانستند ببینند که آب و هوای آنها خراب شده است با باریدن برف در ماه جولای. مگر آنها هیچ نظر نداشتند که علت این همه ویرانی یک آتشفشان عظیم بود که نزدیک بود در اندونزیا فوران کند. این شلیک نادرست موجی از حدس و گمان را برانگیخت. بعضی‌ها آن را قیامت نامیدند. دیگران باور داشتند که آفتاب قدرت خود را برای همیشه از دست داده است و بعضی مردم مذهبی این را منحیث مجازات خدا برای گناهانشان می‌دیدند. کمبود معلومات این رویداد را که از قبل به اندازه کافی وحشتناک بود حتی بیشتر ترسناک ساخت. مردم شبها به رخت خواب می رفتند و تعجب می کردند که آیا روزی دیگر وجود خواهد داشت. شما ممکن تعجب کنید چگونه یک آتشفشان که گدازه جوش و آتش را روی زمین می پاشد می تواند تمام زمین را سرد کند.
علم پشت این خیلی طولانی و پیچیده است. مگر اجازه دهید من آن را به ساده‌ترین اصطلاحات برای شما توضیح دهم. زمانی که کوه تنبورا با چنین فشار شدید فوران کرد، این کوه میلیون‌ها تن گاز سلفر دی اکساید را به استراتوسفر، لایه بالای اتمسفر پرتاب کرد. در چنین ارتفاع این گاز به شکل کیمیایی با قطرات آب در هوا تعامل کرد و سلفات ایروسول‌ها را تشکیل داد. این ایروسول‌ها یک شیء عادی نبودند. آنها مانند آینه‌های کوچک و میکروسکوپی عمل می‌کردند. این میلیون‌ها ایروسول همراه با هوا یک پتوی نامرئی را در اطراف تمام زمین تشکیل دادند. وقتی نور روشن و تابش خورشید به زمین رسید، این پتو پیش از رسیدن به زمین آن را دوباره به فضا منعکس کرد. زمانی که گرما و تشعشع خورشید کاهش یافت، درجه حرارت اوسط زمین به طور طبیعی کاهش یافت. این را طور تصور کنید که گویا ایسی تمام جهان به قدرت کامل روشن شده است، مگر ریموت برای خاموش کردن آن در جای گم شده است. این پرسش مطرح می شود چگونه این همه به پایان رسید؟ ذرات سلفر و خاکستر آتشفشانی قرار نبود که برای همیشه در استراتوسفر بماند. به تدریج جاذبه تلفات خود را گرفت و با گذشت زمان خاکستر شروع به افتیدن دوباره به زمین کرد. در سال 1817 یک بهبود اندک در هوا احساس شد، مگر ویرانی آن قدر شدید بود که بهبود آن وقت می گرفت. در 1818 و 1819 نور آفتاب مانند قبل در بسیاری از نقاط جهان شروع به درخشش کرد و تابستان آهسته آهسته برگشت. محصولات دوباره شروع به رشد کردند و مزارع یک بار دیگر سرسبز شدند. دانشمندان معتقدند که تا حدود سال 1820 یعنی 5 سال پس از انفجار درجه حرارت و آب و هوای جهان به حالت عادی برگشت. البته از آن زمان 200 سال گذشته است. مگر آیا ما در این عصر مدرن همه مسئول هستیم؟ اجازه بدهید به شما بگویم که اگر امروز چیزی مانند این اتفاق می افتاد، ویرانی احتمالاً حتی بیشتر از قبل خواهد بود. اگر اتفاق مانند این اتفاق بیفتد و آسمان پر از خاکستر آتش فشانی شود، صنعت هوانوردی جهان نخست ویران خواهد شد. این خاکستر برای هواپیماهای جت بسیار خطرناک است. جهان این خطر را زمان تجربه کرد که پرواز 009 خطوط هوایی بریتانیا وارد یک ابر خاکستر آتشفشانی در نزدیکی جاکارتا شد. در نتیجه هر 4 موتور هواپیما خراب شد. بعد از این حادثه ابرهای خاکستر آتشفشانی برای موتورهای جت خطرناک اعلام شد. اگر پروازها در سراسر جهان لغو می شدند و مردم را هر جا که باشند گیر می کردند، این سبب چاشوب خواهد شد. بر علاوه بازارهای سهام در وحشت سقوط خواهد کرد. میلیون‌ها نفر در همان لحظه بیکار خواهند شد. ما به زمانی خواهیم رسید که مواد غذایی کم خواهد بود و قیمتها به آسمان خواهد رسید. مردم از ترس خانه‌های خود را ترک خواهند کرد و با توجه به اقلیم کنونی رسانه‌های اجتماعی به عنوان یک کاتالیزور برای پخش اخبار جعلی و وحشت عمل خواهند کرد. هر قدر تکنولوژی ما امروز پیشرفت کرده باشد، ما باز هم در مقابل این نیروی عظیم و بیرحم طبیعت به همان اندازه که مردم فقیر سال 1816 بودند درمانده و آسیب پذیر خواهیم بود. ناراحت کننده ترین این است که کوه تنبورا یک آتشفشان مرده نیست. این یک استراتولوکان فعال باقی میماند. به اساس معلومات رسمی برنامه جهانی آتشفشانی آخرین فعالیت فوران کوه در سال 1967 ثبت شده است و لرزش فزاینده در مارچ 2026 در زیر زمین احساس شده است. این به سادگی به این معنی است که این کوه آسمانی کاملا مرده نیست. این فقط استراحت می کند و قدرت خود را در زیر زمین بازسازی می کند. چه کسی می داند که چه وقت فشار و ماگمای جوش در داخل سنگهای آن بار دیگر از حد خود فراتر خواهد رفت و راهی برای فرار پیدا خواهد کرد. اگر این اتفاق بیفتد، ما یا نسل‌های آینده ما ممکن است با سال بدون تابستان دیگر یا حتی بدتر روبرو شویم. به خاطر که مهم نیست که انسان‌ها چقدر بزرگ برنامه ریزی می‌کنند. طبیعت همیشه زمان، تصامیم و مسیر تخریب خود را تصمیم می‌گیرد و هیچ کس نمی‌تواند آن را متوقف سازد. امیدواریم که این ویدیوی باور کورآمیز پسندیده باشید. تا ویدیوی دیگر، با امید دیدار.